فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بمانه. الهی از البلا بر الخفا قیامت شده توی کربلا والکشف الغطا تنها شده مولای من والقطع الرجا حسینو دارن میکشن والقطع الرجا حسینو دارن نکشید غریب نینوارو نکشید تشنه لبین آقا نکشید